بذارید اینجا که شروع کنیم به دما و گرما ببینیم داستانش چی بشه. دما اولین چیزی که باید بلد باشی، دما چیه دخترا؟ دما معیاریه که سردی و گرمی اجسام رو برامون چیکار میکنه؟ مشخص میکنه. سه تا واحد داره، واحداشو حتما بلدید. تتا درجه سلسیوسه، تی بر حسب کلوینه و اف فارنهایت. کلوین درجه نداره، حواستون باشه. یه اشتباهی که بکنید مثلا اگه جای درست حسابی برید ممکنه بهتون بخندن همینه. تتا به اضافه 273 بشه چی به دست میاد؟ تی به دست میاد. و اف خودش فارنهایت که این همه شنیدید میشه 1.8 تتا به اضافه 32. اوکی بچه یه سوال، 0 درجه سلسیوس طبق این فرمولی که تتا هست، تتا به اضافه 273 میشه تی. 0 درجه سلسیوس میشه چند کلوین؟ 273. یعنی 0 سلسیوس میشه 273. 10 درجه سلسیوس میشه چند کلوین؟ 283. یعنی اینو من از 0 برسونم به 10، اون یکی از 273 میرسه به 283. سلسیوس 10 تا تغییر کنه، کلوین هم 10 تا تغییر میکنه. پس درسته که این دوتا خودشون با هم دیگه فرق دارن، ولی دلتا تی و دلتا تتا با هم دیگه برابرن. کلا خواستید دلتا بگیرید از یه چیزی، به این ضریب‌های پشتش نگاه کنید. الان ضریب دلتا تتا هست 1، ضریب تی هست 1، ضریب تتا هست 1. پس دلتا تتا و دلتا تی با هم دیگه چی میشن؟ برابر میشن. اما اینجا ضریب اف چنده؟ 1. ضریب تتا چنده؟ 1.8. پس دلتا اف 1.8 دلتا تتا است. گرفتی چی شد داستان؟ مشکل نیست. بریم سراغ تست شماره 1 ببینیم داستانش چیه. میگه دمای جسمی بر حسب فارنهایت 5 برابر دمای آن بر حسب سلسیوس است. این دما چند کلوینه؟ نگاه کنید، میگه فارنهایتش 5 برابر سلسیوسشه. درسته؟ فارنهایت چیه؟ 5 برابر سلسیوس. روی فارنهایت خط میزنید. 1.8 تتا به اضافه 32. من اگه 1.8 تتا رو برم اون طرف چی میمونه؟ 3.2 تتا. از اون ور چی میمونه؟ تتا من به دست میان چند؟ 10 درجه سلسیوس. سوال که سلسیوسش رو نمیخواد، گفته چند کلوینه. 10 رو با 273 جمع کنید میشه چند؟ 283. و چنین سوال خنده‌داری، سوال تیر ماه خود شماهایی بوده که کنکور 1402 رو سپری کردید. اینکه یادتون نمیاد خیلی غم‌انگیزه. سوال بعدیشو نگاه کنید. گفته دمای شهری تو 2 تا روز مختلف 40 و -10. دلتا تتاش چنده دخترا؟ 50 درجه سلسیوس. دلتا اف فرمولش چی بود؟ 1.8 دلتا تتا. 1.8 ضرب در 50 بشه میشه چند؟ 90 درجه سلسیوس. کلا یه چیز رو یادتون باشه، اگه اینکه ضرب در 1.8 یا تقسیم بر 1.8 یادتون میره، یادتون باشه دلتا اف یعنی فارنهایت معیارش تندتر داره حرکت میکنه. خب یعنی سلسیوس 50 تا بره، فارنهایت قطعا عدد بیشتر از 50 تا حرکت کرده. گرفتی چی شد داستان؟ یادتون باشه دلتا اف حتما عددش بزرگتر از دلتا تتا باید باشه. خب دماسنج خراب که درسنامه‌ش رو در اتصال بهتون گفته بودم، ازش مثالی تو کنکور نیومده، احتمالش هم خیلی بعیده که بخواد بیاد. حالا اینجا بررسیش نمی‌کنیم، ولی تو اون آزمون‌هایی که ازتون میگیرم ازش سوال هست. می‌خوایم بریم سراغ انبساط در مواد، ببینیم داستان انبساط در مواد چیه. بچه‌ها فرمول هایی که اینجا نوشتم رو میتونید حفظ کنید، خیلی ساده تر، خیلی روتین ترش هم الان دارم بهتون میگم. انبساط شما اگه طولی باشه دلتای L، اگه سطحی باشه دلتای A، اگه حجمی باشه دلتای V. حالا دلتای V رو چرا دوبار نوشتم با هم بررسی می‌کنیم. فرمول انبساط میشه L1 آلفا دلتا تتا، این یکی میشه A1 آلفا دلتا تتا، این یکی هم میشه V1 آلفا دلتا تتا. فقط اگه دقت کنید وقتی من انبساط طولی داشته باشم L1 آلفا دلتا تتا طولم داره چه میشه؟ زیاد میشه. ولی وقتی انبساط من سطحی، هم طولمون داره زیاد میشه هم عرض، پس 2 تا آلفا دلتا تتا داریم. اگه انبساط حجمی داشته باشم چی؟ 3 تا آلفا دلتا تتا دارم. اسماشون هم اینجا براتون نوشتم، هایلایتش میکنم واسهتون. اسم آلفا است ضریب انبساط طولی یا خطی. آلفا 2 آلفا اسمش چیه؟ ضریب انبساط سطحی. 3 آلفا اسمش چیه؟ ضریب انبساط حجمی. بچه خود 3 آلفا اسم دیگه هم داره، بهش بتا میگن. یعنی من به جای این میتونم بنویسم V1 بتا دلتا تتا. کسی ازتون پرسید بتا چیه چی میگید بهش؟ 3 برابر آلفا و اسمش چیه؟ ضریب انبساط حجمی. برای مایعات استفاده میشه. یعنی من یه جسم جامد داشته باشم، یه کاسه جامد داشته باشم، طول و عرض و ارتفاع منطقیه بخوام براش بگم.
اما آب که طول و عرض و ارتفاع نداره دیگه، چون یه جسم کلا دیگه با آلفا بیانش نمیکنن، یه راست با 3 آلفا بیانش میکنن. هر وقتم سوال درصدی بهتون دادن دختره گل، درصدی بهتون دادن، مقدار اولیه‌شو میذارید چند؟ 100. یعنی اگه درصد طول خواستن ایشون رو 100 میذارید، اگه درصد مساحت رو خواستن ایشون رو 100 میذارید، درصد حجم رو خواستن ایشون رو 100 میذارید. درصد بهتون گفتن، مقدار اولیه رو میذاریم چند؟ 100. آسون ترین مبحث کنکور به نظر من تا جایی که تا الان من به شما درس دادم انبساطه. یعنی ما از انبساط آسون تر دیگه هیچ چیزی نداریم به نظر من تا الان. یه چیز دیگه ای هم که هست، این فرمولا رو اینجا براتون نوشتم. بچه‌ها وقتی من به یک جسم گرما بدم حجمش چی میشه؟ زیاد میشه. ولی وقتی حجم زیاد بشه جرم تغییر میکنه. میگم نه، جرم یک جسم همیشه ثابته. حجم زیاد شده ولی جرم تغییر نکرده. چه نتیجه میگیرید ازش؟ چگالیش باید کم بشه. چگالیش چقدر کم بشه؟ فرمول چگالی دقیقاً برعکس ویه. یعنی دلتا رو، خطرم پاک کنم، دلتا رو مساوی رو یک بتا دلتا تتا. فقط علامتش میشه چی؟ منفی. چرا؟ چون وقتی حجم زیاد بشه مساحت چگالی کم میشه. بچه‌ها الان یه سوال، این 3 تا فرمول رو نگاه کنید. اولی داره چی داخلش؟ بذارید من با یه رنگ دیگه هایلایتش کنم. اولی آلفا دارم، دومی چی دارم؟ 2 آلفا، سومی 3 آلفا. اگه طول یک جسم رو 1% زیاد کنیم در اثر انبساط، مساحتش چند درصد زیاد میشه؟ 2%. حجمش چی میشه؟ پس چگالیش چی میشه؟ 3% کاهش. اینی که الان دارم بهتون میگم سوال کنکوره، فکر کنم همینجا هم هست، حالا یادم نمیاد دقیقاً. گفته بودش که اگه در اثر انبساط، اگه در اثر گرما، خب طول جسمی 0.1% زیاد بشه، طول جسم 0.1% زیاد بشه، چگالیش چی میشه؟ میگم طول 0.1 زیاد بشه، مساحت 0.2، حجم 0.3. خب پس چگالیش چی میشه؟ 0.3% کاهش پیدا میکنه. و یه توضیح هم براتون نوشتم آقا جان دلتا تتا و دلتا تی با هم دیگه برابرن، پس تو فرمولش اگه دلتا تتا دارید دلتا تی هم بهتون دادن فرقی نمیکنه، ولی اگه دلتا اف بهتون دادن باید تبدیل واحدش رو انجام بدید که حالا میرسیم سر سوالاتش. 2 تا از این تستا با مبحث بعدی با کیو مساوی ام سی دلتا تتا ترکیب شدن. من این 2 تا رو فعلا رد میکنم. یکیش تست 3، اما بریم تست 4 رو با هم دیگه حل کنیم بریم چی به چی. یکیش 3، یکیش 5. این 2 تا رو علل حساب داریم ردش میکنیم که کیو ام سی دلتا تتا رو درس بدم بهتون، بعد برگردیم دوباره سر این. هرچند چیز خاصی نداره ولی چون میخوام ترتیبش به هم نخوره فعلا ازش رد میشم. رنگش هم عوض کنم، یه رنگ خوشگل بذارم. گفتم مساحت جانبی یک مکعب فلزی چقدر دخترا؟ 25 صدم متر مربع. ضریب انبساط خطیش چنده؟ 2 در 10 به توان منهای 5. دماش هم 100 تا زیاد کردم. مساحتش چند سانتی متر مربع افزایش پیدا میکنه؟ بچه این واحد و این واحد رو نگاه کنید، واحدهاش باید یکی باشه. یعنی یا هر دو رو متر مربع بذارید یا هر دو رو سانتی متر مربع. الان سوال گفته مساحت چند سانتی متر مربع زیاد میشه، خب من همه رو تبدیل میکنم به سانتی متر مربع. دلتا آ میشه چی گل هایمه؟ بگید فرمولشو بهم. آ1 2 آلفا دلتا تتا. آ1 چنده؟ چرا 2500 نوشتم؟ بر حسب سانتی متر مربع نوشتم. ضرب در 2 آلفا 2 در 10 به توان منهای 5. دلتا تتا چنده دخترا؟ 100. میگم 1 0 2 0 3 0 4 0 با 10 به توان منهای 5 میره میشه 10 به توان منهای 1. 2 تا میشه 4 تا 4 تا 25 تا میشه 100 تا 100 با 10 به توان منهای 1 میشه چند؟ 10 سانتی متر مربع. حجمش مساحتش افزایش پیدا میکنه به همین سادگی. اوکی؟ تا این بچه‌ها دارن می‌نویسن، بچه‌ها شما لایک و سابسکرایب یادتون نره. بذارید. مرسی که لایک میکنید، این ویدیو رو با دوستانتون به اشتراک میذارید. خب تست 5 که قرار شد نوشتید قبلیه رو. انبساط واقعا مبحث ساده ای بچه‌ها، واقعا آسونه. تست 6 رو نگاه کنید. کمکم کنید با هم حلش کنیم. سلام نوتوش، چطوری؟ خوبی؟ اینو استوپش کنم. خب من راه ندارم. منو بهتون داده 12 متر، دماشو از 0 رسوندم به 50. طولش چند میلی متر افزایش پیدا کرده؟ اونو 12 متر بهتون داده، اینو پرسیده چند
میلیمتر افزایش پیدا کرده. دلتا ال فرمولش چیه؟ L1 آلفا دلتا تتا. یه دونه سوال تو انبساط پیدا نمی‌کنید که یه چیز جدید از شما بخواد. یعنی یه شیرین کاری 3 تا تیپ سوال داره، 3 تا تیپ سوال. یا مثل همین عدد بهتون میده، یا درصد بهتون میده، یا 2 تا میله. خارج از این 3 تا حالت وجود نداره واسش. L1ش چنده؟ 12000. چرا 12000؟ چون متره، چون میلیمتره. تبدیل واحدش رو یادم نمیره. آلفاش چنده؟ 1 و 2 در 10 به توان منهای 5. دلتا تتاش چنده؟ 50. بچه‌ها نکنید ساده کردن منو ببینید من چطوری. من خودم برم سر جلسه کنکور میگم 50 ضرب در 1 و 2 میشه 60. 60 یه صفرش تو ذهنم با این 2 تا صفرش، با این 3 تا صفرش، با این 4 تا صفرش، با یه رقم اعشار این با 10 به توان منهای 5 میره. کلا یه دونه 60 مونده، یه 6 مونده بود ازش، یه 1 و 2 دهم. 6 ضرب در 1 و 2 میشه چند؟ 7 و 2 دهم. یعنی من برم سر جلسه کنکور دقیقاً عین همین کار رو انجام میدم. گرفته چی شد داستان؟ مشکل نیست؟ سخت یا آسونه؟ سوال 7 رو ببینید. این سوال 7 حالا یه داستانی هم خودش تو دل خودش داره. گفته ضریب انبساط طولی یه حلقه چنده بچه‌ها؟ جواب بدید بهم. 2 در 10 به توان منهای 5. دماشو با آرامی 50 تا زیاد میکنم. قطرش چند درصد افزایش پیدا میکنه؟ قطر چه نوع انبساطیه؟ خط، مساحت یا حجمه؟ خط. پس چی می‌نویسم واسش؟ دلتای L فرمولش چیه؟ L1 آلفا دلتا تتا. L1ش چون درصد گفته چند میگیرم؟ 100. آلفاش چنده؟ 2 در 10 به توان منهای 5. دلتا تتاش چنده؟ 50. دخترها 2 تا 50 تا میشه چند تا؟ 100 ضرب در 100 میشه 10 به توان چند؟ با 10 به توان منهای 5 بره چی میمونه؟ 0.1% افزایش پیدا میکنه. سوال تجربی 93 بوده. بعد کسایی که برمیگردن میگن آقا تو کنکور دیگه سوال تکراری نمیاد و فلان این داستانا، اینو یه لحظه همینجا داشته باشیم. تست 7 که با هم حل کردیم و بیایم یه لحظه تست 9 رو لطفاً نگاه کنید. اطلاعاتش چیه؟ ضریب انبساط رو بهتون داده چند؟ 10 به توان منهای 5. دماشو 100 تا زیاد کردیم. حجم آن چند درصد افزایش می‌یابد؟ اون تجربه چه سالی بوده؟ 93. این کی چه سالیه؟ خود همون سوال. یعنی اصلا هیچ تغییری ندادن، فقط چون انبساطش حجمیه دلتا وی میشه چی؟ V1 3 آلفا دلتا تتا. V1 هم چنده؟ 100. 3 آلفاش چنده؟ 3 در 10 به توان منهای 5. دلتا تتاش چنده؟ 100. 1 0 2 0 3 0 4 0 با این میره 10 به توان منفی 1 میمونه. میشه چند؟ 0.3%. یعنی اگه فکر میکنید در کنکور سوال تکراری نمیاد و نمیاد، این سوالات تکراری فقط 15 سالشه ما داریم با هم آنالیز میکنیم. اینقدر تاکید میکنم آقا برید خونه تست کنکور بزنید، تست کنکور بزنید. علتش اینه. تست شماره 10 رو با هم دیگه نگاه بندازیم دوباره ببینیم تکراری ها به چقدر اکتفا میکنن. ضریب انبساط مکعب رو بهتون چند داده بچه‌ها؟ 12 در 10 به توان منفی 6. دماشو 100 تا زیاد کردیم. حجمش چند درصد افزایش پیدا کرده؟ دوباره دلتا وی میشه چی؟ V1 3 آلفا دلتا تا. حواستون باشه اینجا ضریب انبساط طولیه ها. اگه یهو ضریب انبساط حجمی رو داد بهتون دیگه ضرب در 3 آلفا ضرب در 3 نمی‌کنیدش، چون درصد گفته V1 چنده؟ جواب بدید همه. 100. 3 آلفاش میشه چند؟ 36 در 10 به توان منفی 6. دلتا تتاش چنده؟ 100. حتی عددا رو هم نمیگن عوض کنن، میدونید با همون عددا هم معمولا میدن. اینجا 4 تا 0 1 0 2 0 3 0 4 0 با این میره چی میمونه؟ 10 به توان منفی 2 میشه چند؟ 36%. ببینم درصدی بازم اینو نوشتید؟ ببینم درصدی بازم هست. درصدی ها رو اول حل کنیم تمام بشه بعد. سوال 13. بله مرسی. 97 کنکور همین 4-5 سال اخیر.
میگه یک تیر آهن درصد افزایش دمای 50 تا 0.06% به طولش اضافه شده. به طولش اضافه شده. درصدش چیه؟ دلتا ال مساوی با L1 آلفا دلتا تا. چقدر اضافه شده؟ 600 رو می نویسم 6 در 10 به توان منهای 2. L1ش چون درصد گفته 100 آلفا رو میخوام دلتا تتا چنده؟ 50. بچه یه لحظه نگاه کنید تابلو رو لطفا. میگم این 1 صفر، این 2 صفر، این 3 صفر، این 10 به توان منفی 2 رو فعلا نبینیم. آلفای شما 6 پنجم باید داخلش باشه یا نه؟ 6 پنجم چنده؟ 1 و 2 دهم. حالا این 3 تا صفر این طرف هم میان اون ور میشن 10 به توان منهای 5 دیگه، درسته؟ یعنی محاسبهش هم خیلی کار سختی نبود، ولی خب کلا داستانش یه چنین داستانی. مثلا تو سوال چند جزء است بعد تیتر عوض میشه؟ تا 18. بذارید پس من تا آخرش نگاه بندازم همه سوالی که شبیه هم هستن رو با هم حل کنیم. 2 میلیارد رو که همه رو می‌خوایم با هم دیگه حلشون کنیم. آها سوال کنکور دیماه خود شما دوستای گل. گفته طول پل معلق تو دمای چند؟ اول دماش چنده؟ منفی 58. طولش چقدره؟ 1158. از یه فولادی ساخته شده که آلفاش اینقدره، دمای پل رسیده به اینقدر، تغییر طول پل تقریبا چند متر است. خب پس حواسمون باید به مترش باشه، یعنی تبدیل واحد نمیخواد چون اونم 1158 بر حسب چی داده؟ متر داده. خب خوب دقت کنید. دلتا اف مون چند دختره؟ میگم 122 رو باید منهای 58 کنیم. میشه چند؟ 180 درجه فارنهایت. 180 درجه فارنهایت چند درجه سلسیوسه؟ چرا؟ چون فرمولش رو گفتیم امروز با هم دیگه. دلتا اف فرمولش بود 1.8. اگه 1% واسهتون سواله که ضرب در 1.8 بشه یا تقسیم بر 1.8 دوباره جمله منو به یاد بیارید. گفتم فارنهایت خیلی تندتر حرکت میکنه. 180 تا وقتی فارنهایت بره دلتا اتاش قطعا یه عدد کمتریه. خب تقسیم بر 1.8 میشه. الان دلتا الش چی میشه گل هیمن؟ بهم بگید. L1 آلفا L1 چنده؟ 1158. آلفاش چنده؟ 1.3 در 10 به توان منهای 5. دلتا اتاش چنده؟ 100. یه لحظه ساده کردن منو نگاه کنید لطفاً چطوری ساده میکنم. میگم 1 صفر، 2 صفر، 1 رقم اشار، 2 رقم اشار، 3 رقم اشار رو میزنم با 10 به توان منهای 5 میبرم. یعنی الان دلتا ال من 1.3 رو باید ضرب کنم تو 1 ممیز چند؟ 158. تا اینجا درسته چیزی که نوشتم؟ خب الان با این توضیحی که بهتون دادم 1.3 رو اگه ضرب در 1 بکنید میشه چند بچه؟ 1.3. اگه ضرب در 1 و خوردی بکنید چند میشه بچه؟ از 1.3 بیشتر میشه دیگه، درسته؟ از 1.3 بیشتر بخواد بشه ایشون نیست، ایشون نیست، ایشون نیست. جواب خیلی قشنگ. یعنی سر جلسه کنکورم قرار نبود برید باش کشتی بگیرید جواب به دست بیارید. خیلی ساده از هوشمون کمک میگرفتیم و جواب رو میزدیم. کدوماتون حل کرده بودید پارسال؟ آفرین که همتون حل کردید. تا کردید. من از الان تو این کلاس 4-5 تا شما در لباس پزشکی میتونم ببینم بچه. به شما خیلی امید دارم. خب بله کولر رو روشن میکنیم بزنم. مرسی. شما که این ویدیو رو دارید میبینید امروز 10 اسفند ما تو رشتیم داریم ذوب میشه. خب واقعا اینجا گرمه خاله. آره. ضریب انبساط طولی آلومینیوم چند داده بهتون؟ 2.3 در 10 به توان منهای 5. میگه روی یه ورقه آلومینیوم حفره دایره‌ای ایجاد کردیم، مساحتش 50. دما رو 80 تا زیاد کردم، مساحتش چقدر میشه؟ یه چیزی که بچه‌ها خیلی اوقات اشتباه میکنن اینه که وقتی که میگم آقا توی انبساط خب ابعاد داره همه چی میشه بیشتر میشه، خب ولی میگه وقتی که روی صفحه یه حفره ایجاد کنم انتظار داریم مساحتش چی بشه؟ میگیم چون جسم داره زیاد میشه خب حفره ها باید کوچیک‌تر بشن دیگه. این تصور اشتباه یه سری از بچه‌ست.
بچه نگاه کنید یه لحظه. من الان اینجا یه ورق آلومینیومی کشیدم برای شما. خب یه دونه حفره، حالا تقریبا سعی کردم دایره‌ای شکلم براتون روش ایجاد کنم. من گرمو بدم میدونید چه اتفاقی میفته؟ این اینجوری زوم میشه. چی شده؟ مساحت حفره کم شده؟ بیشتر شده. هر چقدر بیشتر زومش کنم حفره من چی میشه؟ بزرگتر میشه. میبینید؟ اصلا انبساط میدید حفره باشه، جسم باشه، هر چی که میخواد باشه، هیچ تأثیر نداره. همشون مساحتشون افزایش پیدا میکنه. یعنی همین الان تو جزوهاتو نگاه کنید، دو تا گزینه که غلطه رو بهم بگید کدوم‌ها هستن. این جمله رو هم بنویسید توضیحش رو لطفاً، چون ممکنه یادتون بره. بنویسید در پدیده انبساط چه جسم و چه حفره همه افزایش می‌یابند. خب بچه‌ها همشون قراره افزایش پیدا کنن دیگه، نه؟ پس الان گزینه 1 و گزینه 2 رد میشه. بین گزینه 3 و 4 اگه منو مجبور کنن بگن آقا برو حتما هر طور که شده شانسی یکی از گزینه ها رو بزن، یعنی بین 3 و 4 حتما یکی رو انتخاب کن. من اگه بخوام شانسی یکی از این گزینه ها رو حتما بزنم، قطعا انتخابم گزینه 4. حدسم رو گزینه 4. میدونید چرا؟ به خاطر اینکه یه آلفایی بهتون داده، این ضریب انبساط چیه؟ طولی. اومده انتظار خودشو گذاشته، بنابراین گذاشته که شماها یادتون بره ضرب در 2 بکنید، همون آلفا رو جایگذاری کنید. نکن یکی عددش 92، یکی دیگه عددش 184، دقیقاً 2 برابرشه. حدس من به عنوان یک معلمی که دارم این سوالو نگاه میکنم اینه که طراح اومده یه چنین کاری بکنه که کسایی که ضرب در 2 نمیکنن هم اشتباهشون تو گزینه‌ها باشه. ولی حالا نمیام به این اکتفا کنم، حلش میکنم. میگم دلتا آ میشه چی؟ گل‌های من بهم بگید. آ1 این 2 خیلی مهم، 2 آلفا دلتا تتا. آ1 هم چنده؟ 50 ضرب در 2 تا آلفا. آلفا چنده بچه‌ها؟ 2.3 در 10 به توان منهای 5. دلتا تتاش چنده؟ 80. دخترها 2 تا 50 تا میشه 100 تا، با یه صفر این میشه 1000 تا، با این میره میشه 10 به توان منفی 2. 8 تا 2.3 میشه 18.4 که با 10 به توان منهای 2 میشه 184 هزارم سانتی متر مربع. مساحت من اینقدر باید تغییر کنه. مساحتم اول کار چقدر بوده؟ 50 بوده، 184 هزارم تغییر کرده، میشه چند؟ 50 ممیز 184 هزارم. اون حدسی که من راجع به طراح زده بودم درست در اومد. از ما این طراحا رو خودمون بزرگشون کردیم. همیشه از این کارا میکنم توی تست. الان یه دونه دیگه هم هست تو فصل گرما، یه دونه دیگه هم هست. این الان تجربه 98 جان. سوال دارید؟ اوکی. نوشته تمام اینو؟ آها این یکی سوال. نکن همون ایده تجربه 95. سوال ازتون چی میخواد؟ بیایم بخونیم با هم سوالو. میگه در وسط یک صفحه فلزی نازک که ضریب انبساط چی؟ یعنی چی؟ 2 تا آلفا. 2 تا آلفا رو بهتون داده. چند داده؟ 3.6 در 10 به توان منهای 5. یعنی در واقع یه سوال ازتون رو پرسم، آلفای ما باید چند بشه تو این سوال؟ 1.8 در 10 به توان منهای 5 باید بشه. خب بعد گفته چه اتفاقی میفته؟ 2 تا دایره درست کردیم به شعاع‌های فلان قدر، دما رو از 0 رسوندم به چند؟ 200 درجه سلسیوس. یعنی دماشو چند تا زیاد کردم؟ 200 تا زیاد کردم. فاصله آتابه چند میلیمتر میشود؟ فاصله آتابه انبساطش از چه نوعیه؟ خطیه، انبساط طولیه. فاصله آتابه الان چقدره؟ روی این شکلتون نگاه کنید. این فاصله آتابه چقدره؟ چون میلیمتر میخواد میشه چند میلیمتر؟ میشه 500 میلیمتر. فاصله آتابه من 500 میلیمتره، درسته؟ خب حالا این تیکه رو خوب دقت کن. این گزینه و این گزینه که ردن اصلا. بین این دو تای دیگه فکر میکنید با توجه به چیزی که همین الان بهتون گفتم جواب کدوم گزینه است؟ احتمالاً این. چرا؟ چون اونو گذاشته کسایی که عجله کنن به جای آلفا این عددو بذارن. خب حالا بیایم با هم امتحان کنیم. دلتا المنت مساوی L1 آلفا دلتا تتا. L1 چنده بچه‌ها؟ 500. آلفاش چنده؟ 1.8 در 10 به توان منهای 5. دلتا تتاش چنده؟ 200.
بچه 2 تا 0 200 با 2 تا 0 500 با این میره میشه 10 به توان منهای 1. 10 به توان منهای 1 رو با یه رنگ دیگه خط میزنم که اینجا دیگه خیلی قاطی پاتی نشه. 2 تا 5 تا میشه 10 تا با 10 به توان منهای 1 هم میره. چقدر میمونه؟ خب 500 میلیمتر بود، 1.8 میلیمتر اضافه شد، میشه چند؟ 501 - 8. اگه اشتباه میکردید اینم براتون اینجا تو گزینه ها گذاشته بود، یعنی حواستون به این ریزه‌کاریاش باشه. برید یه استراحت بکنید، برگردید بیاین شروع کنید. اگه کسی واسه من چای هم بیاره من ممنون میشم ازش. اینا 2 تا میله هستن فکر کنم دیگه، همه رو حل کردیم، فقط 2 میله‌ای ها موندن دیگه، نه؟ درست. اوکی. بچه‌ها تست شماره 8 رو همه نگاه بندازید بهش. ما 2 مدل تست الان بررسی کردیم. چه مدل تستایی رو بررسی کردیم؟ یا به ما یه میله میده عدد انبساط رو میخواد به دست بیارید، یا دسته دوم تستامون چه تستایی بودن؟ تستایی که درصد میخواستیم محاسبه کنیم. خب سومین مدل سوالاتمون سوالاتی هستن که توشون 2 تا میله داشته باشیم، به جای یه دونه میله 2 تا میله داشته باشیم. مواظب باشیم وسایل من نریزه داشت. دارمش بید. خب دسته سوم سوالاتی هستن که توشون 2 تا میله داشته باشیم. 2 تا میله ها رو می‌خوایم با هم بررسی کنیم ببینیم داستانش چی بشه. گفته طول 2 تا میله فلزی A و B در دمای 20 هر کدومش چقدره؟ 2 متره. دمای 2 میله رو به چند درجه سلسیوس برسونیم، چقدر افزایش بدیم تا اختلاف طولشون بشه 8 میلیمتر. یکم مواظب باشید. من یه شکل از این سوال میکشم. اومدید؟ جان نه آزمون رو میگین؟ آره احتمالا ساکن نه مدار الکتریسیته جاری میشه. توی تلگرام طول 2 تا میله فلزی رو بهمون گفته 2 متر هر کدوم. من شکل از این سوال میکشم، نگاه کنید. یه میله دارم، میله A، یه میله دیگه دارم، میله چی؟ B. این میله A، این میله B. کدومشون آلفای بزرگتری داره؟ میله B آلفای بزرگتری داره، پس طولش بیشتر افزایش پیدا میکنه. من مخصوصا با یه رنگ خیلی کم رنگ دارم میکشم، نگید اونجا زیاد دیده نمیشه، خب که اصلا خیلی نمیخوامم دیده بشه، هدفم خیلی نیست دیده بشه. وقتی بهش گرما میدم میله B تا این ورا میرسه، میله A تا این ورا میرسه. خود سوال گفته اختلاف طول این دوتا با هم دیگه بشه چقدر؟ 8 میلیمتر. این بوده 2000 میلیمتر، اون یکی هم چقدره؟ 2000 میلیمتر. خب 2 تا میله وقتی بهتون میده، قلق حل سوالاتش چیه؟ باید بین دلتا ال 1 و دلتا ال 2 یه ارتباط برقرار کنید. چیکار کنید؟ بین دلتا ال 1 و دلتا ال 2 یه ارتباط برقرار کنید. حالا به چه صورت؟ الان من تو همین سوال انجام میدم. الان دلتا ال میله B منهای دلتا ال میله A باید بشه چند؟ 8 میلیمتر. درسته چیزی که نوشتم؟ چرا باید بشه 8 رو شکل دارید میبینید دیگه. این اینقدر افزایش پیدا کرده، این که اینقدر افزایش پیدا کرده. 8 بیشتر. 8 چرا خود سوال گفته اختلاف طولشون بشه 8. اوکی. دلتا ال فرمولش یه گوشه می‌نویسم که یادم نره. دلتا ال هست L1 آلفا دلتا تتا. بچه‌ها L1 شون تو این سوال یکی هست یا نیست؟ وقتی یکیه میتونم وقتی میخوام دلتا ال رو منها کنم از L1 فاکتور بگیرم دیگه. از دلتا تتا هم که میتونم فاکتور بگیرم. دختر همین آلفا هم توش از 10 به توان منهای 6ش میشه فاکتور گرفت. خب پس محاسبه الکی انجام ندیم. یعنی به جای L1 که فاکتور گرفتم چند باید بذارم؟ 2000. به جای آلفاش از 10 به توان منهای 6 آلفا فاکتور گرفتم، از دلتا تتا فاکتور گرفتم. حالا چیزایی که باقی مونده، از یه آلفا 20 مونده، از یه آلفای دیگه 12. 20 منهای 12 مساوی شده با 8 رو می‌نویسم 8 در 10 به توان منهای 1. چی با چی خط می‌خوره؟ 8 با 8 خط می‌خوره. ساده کردن من نگاه کنید چطوری ساده می‌کنم بچه‌ها. 1 0 2 0 3 0 با 10 به توان منهای 6 میشه چند؟ 10 به توان منفی 3. منفی 3 به اونور میشه چی؟ مثبت 3. مثبت 3 هم با این 10 خط می‌خوره، از من کلا 100 میمونه. از سمت چپ چی مونده؟ 2 تا دلتا تتا. دلتا تتا شما چند میشه دخترا؟ 50 درجه سلسیوس. پس وقتی توی یه سوال 2 تا میله بهتون داد، زحمتی که باید بکشید بین دلتا ال هاشون باید یه ارتباط برقرار کنید.
همیشه سوال دو میله‌ای که بهتون داده سوال ساده‌ای بوده، یه سوال هم سوال سخت داده ازش که الان یه دونه سخت هم اینجا هست با هم دیگه حلش می‌کنیم، ولی اکثر سوالات دو میله‌ای خیلی سوالات روتینی هستن. اوکی، اینو بنویسید بریم سر بعدی. اینم نگه دارم که وقتتون. تست بعدی، تست شماره این اون 11 اونی که گفتم خیلی سخته، برمیگردم دوباره سرش بریم، فعلا علل حساب آسون‌هاشو با هم دیگه مرور کنیم. 15 رو نگاه بندازید، یعنی از این سوال آسون‌تر، خوش‌دست‌تر، راحت‌تر دیگه ما واقعا نداریم. الان دو تا میله آلومینیوم مسی بین دو تا دیوار ثابت قرار گرفتن، دما رو چند کلوین بالا بریم تا دو تا میله به هم دیگه برسن. شرط اینکه این دو تا میله به هم دیگه برسن چیه؟ من دوباره خیلی کمرنگ شکلش اینجا میکشم، مس یه خورده زیاد بشه، خب با یه رنگ میکشم، اون طرف آلومینیوم هم یه خورده زیاد بشه، جمع دوتا دلتا ال باید بشه چقدر که به هم دیگه برسن؟ بشه 4/10 سانتی متر. چرا؟ چون الان علل حساب 50 سانت و 50 سانت 100 سانت هستن، ولی فاصله بینشون 100/4 سانتی متر. 4/10 کم دارن که به هم دیگه برسن. پس چیکار میتونم بکنم واسه نوشتنش؟ میتونم بنویسم دلتا ال سی یو به اضافه دلتا ال آل باید بشه 4/10 سانتی متر. سانتی مترشو حتما مینویسم که یادم نره تبدیل واحد بکنم. بچه فرمول دلتا ال چیه گل من؟ بهم میگید آلفا دلتا تتا. کسانی که دارید این ویدیو رو در آینده میبینید اگه فکر میکنید چقدر بچهای خوب و ساکتی هستن، نیستن. الان دارم ویدیو میگیرم، نمیدونم چرا هیچ کدومشون حرف نمیزنن. اینا قابلیت تولید کلی انرژی دارن با صداشون، مخصوصا اونی که اون جلو نشسته الان داره میخنده، ولی الان هی میگم جواب بدید جواب نمیدن. خب L1شون مشترک هست یا نیست؟ مشترکه، فاکتور میگیرم. تو آلفا هاشون از چی فاکتور بگیرم؟ 10⁻5. دلتا تتاش هم که مشترکه دیگه. چی باید بنویسم بچه‌ها؟ ایو 50 ضرب داره تو آلفا هاشون از 10⁻5 ضرب داره دلتا تتا. از آلفا هاشون فاکتور گرفتم، چی باقی مونده از آلفا هاشون؟ یکیش 1.7 مونده، یکیش 2.3 مونده. مساوی شده با چند؟ 4 می‌نویسم 4 در 10⁻1. کمک هم میکنید بهم بگید چی با چی ساده میشه؟ 2/7 و 2/3 و 1/7 میشه 4 با 4 میره. 10⁻5 درست نوشتم همین چیزو دیگه نه؟ آره درست نوشتم. این با این ساده میشه 10⁻4. 10⁻4 بره اونور مساوی میشه چی؟ مثبت 4. با این میره یه دونه 1000 ازش باقی مونه. خب حالا از سمت چپ چی مونده؟ 5 تا دلتا تتا. از سمت راست چی مونده؟ 1000. دلتا تتا شما میشه چند؟ 200 درجه سلسیوس. این سال 98. بچه جدیداً به 2 میله‌ای ها خیلی گیر دادن. خب یعنی ناکن 98 سوال اومده، دوباره همینجا پایینش 1400 هم سوال اومده. یعنی به نظر من یه دانش آموزی که یه خورده کنکور آنالیز بخواد بکنه بره سر جلسه کنکور واقعا چیز جدیدی نمیبینه. همه این سوال این همه هی دارم بهتون تاکید میکنم آقا واسه تکلیف تست کنکور بزنید، هدفم اینه. الان تست پایینیشو 16 رو میخوام خیلی زود با هم دیگه حل کنیم، میخوام واقعا شما توش بهم کمک کنید. گفته طول دو تا میله آلومینیوم مسی با هم برابره، هر کدومش چقدره؟ 4 متر. آخرش میخوام اختلاف طولشون چقدر بشه؟ 2/3 چی؟ میلیمتر. حواسم به تبدیل واحدش هست. تو آلفا هاشون از چی میتونم فاکتور بگیرم؟ از 10⁻6 آلفا هاشون هم فاکتور میگیرم. اختلافش میخواد بشه 2/3. بچه یعنی دلتا ال، حالا دیگه من چیزایی که فاکتور بگیرم بگیریم یه راست دیگه. از 4000 فرمول دلتا ال چیه؟ دلتا ال هست L1 آلفا. از L1ش فاکتور گرفتم 4000، از 10⁻6ش فاکتور گرفتم، از دلتا تتاش فاکتور گرفتم. 23 و 11.5. بچه عدد 23 و 11.5 به هم ربط ندارن. 11.5 دقیقاً نصف 23 نیست. پس 23 منهای 23 دوم چی باقی مونه منهاش؟ 23 دوم. درسته. چرا می نویسم 23 دوم؟ چون میخوام 2/3 میلیمتر بشه که اینم هست 23 در 10⁻1. یعنی سر جلسه کنکور عددهایی که بهتون میدم اینقدر قشنگ قراره با هم ساده شن. 23 و 23 میره 1 0 2 0 3 0 با این میره میشه 10⁻3. بره اونور با این یه 100 باقی میمونه.
4 هم با 2 ساده شده، 2 تا دلتا تتا شده 100. دلتا تتا شما چند میشه دخترا؟ 50 درجه سلسیوس. یعنی نگاه کنید همین الان اولین سوال 2 میله‌ای که حل کردم قبول دارم یه خورده نسبتا سخت‌تر بود، ولی 3 تا 4 تا با هم دیگه حل کردیم. ببینید آخریه رو دیگه اصلا نه شکل واسش کشیدیم نه هیچی، همتون هم خیلی راحت خودتون داشتید بهم میگفتید جواب میشه چند. پس هر چقدر برید خونه دوباره رو همین سوالات تمرکز کنید. من دیروز یه دانش آموزی برام یه 17 18 تا سوال فرستاده بود، یه آشنایی بود گفته بودش که اینا رو واسش حل کنه. بعد واقعا 17 18 تا رو روم نمیشد بهش بگم، چون یه آشنایی هم بهم گفته بود که مثلا کارش رو انجام بدم واسش، اگه واسش حل نمی‌کردم میگفتش که خب مثلا طرف بلد نیست میخواد بپیچونه. ولی واقعا 17 18 تا سوال من 1 ساعت وقتمو من گذاشتم، اون گذاشت به درد هیچ کس هم نمیخورد. یعنی غیر ممکنه تو کنکور سوال بهش گفتم از کجا آوردی، و سوالای تعریفی بود که نمیدونم مال دوپینگ ماز و فلان. خیلی از سوالاتشون خوبه ولی خیلیشون هم واقعا سخته، به درد جمع بندی کردنتون نمیخوره. من قبلا هم گفتم سوالای سخت رو در طی سال بخونید که مغزتون قوی بشه. همین که من تکلیف بهتون میدادم میگفتم فلان قد تست از کتاب نشر الگو بزنید بیارید واسه اینکه مغزتون قوی بشه. تست کنکور تست کنکوره. بعضی بچه‌ها میگن آقا کتاب نمیدونم میکرو گاج یا مثلا کتاب آبی قلمچی کتابیه که سطحش پایینه. آخه مگه میشه کتابی که تمام سوالاتش سوالات کنکوره سطحش پایین باشه؟ خب اگه اینجوری پس سطح کنکورتون هم پایینه دیگه. خب چرا میخوایم بگردید دنبال سطح بالاتر؟ اگه استدلالتون اینه ما باید کارهای سخت انجام بدیم که مخمون عادت کنه، اون مال موقعی که دارید درس رو میخونید یاد میگیرید، نه الان که خوندیم تموم کردیم فقط میخوایم بشینیم جمع جور کنیم بریم تو کنکور درصد خوبی بزنیم. به خدا با همین فقط با همین جزوه که من دارم بهتون میدم، به خدا فقط با همین شما میتونید 50 60 درصد بزنید، هیچ چی دیگه نخونید، فقط همینو بخونید. خب این تکلیفایی که بهتون میگم مکملش اینا رو بزنید، سرعتتون میره بالاتر، بعد درصد خوبی میزنید ان شاء الله آخرش همتون به اون نتیجه که دوست دارید برسید. سوال 17 رو دوباره نگاه کنید. تست 1401 بچه، خیلی دیگه داریم جدید میشیم، فکر کنم آخریه، نه چون بعدیش هم حل کرده بودیم. نه آره. طول دو تا میله مسی و آهنی تو 0 درجه سلسیوس هر کدوم چقدره؟ نیم متر. اختلاف طولش میخوام 0.3 میلی متر بشه. پس حواسم به تبدیل دیگه اصلا لو رفته، همیشه همینه. آلفا هاشون هم از چندش میشه فاکتور گرفت؟ من دانش آموز داشتم گفته آقا از 6 دهم در 10 به توان 5 میتونیم فاکتور بگیریم. آره ولی کارتو واقعا آسون میکنه. خب دیگه چیزی که الکیه دیگه انجامش ندیم دیگه. خب الان دلتا ال فرمولش بهم بگی چیه؟ ال 1 آلفا دلتا تتا. خب بیان جایگذاری کنیم. ال 1 هاشون مشترکه، طول هر کدوم نیم متره. آلفا هاشون 10 به توان منهای 5 و دلتا تتا هاشون هم که خب مشترک داره دیگه. نیم میلیمتر، نیم متر میشه چند میلیمتر؟ 500. آلفاش از 10 به توان منهای 5 دلتا تتاش فاکتور میگیرم. 1.8 منهای 1.2 میشه 6 دهم. میخوام بشه چند اختلافش؟ میخوام بشه 3 دهم. چی با چی ساده میشه؟ ایشون با ایشون ساده میشه 2 میمونه. خب بچه‌ها با قرمز بقیه‌اش رو ساده میکنم. 2 تا 500 تا میشه چند تا؟ 1000 با 10 به توان منهای 5 بره 10 به توان. خب دلتا تتا میشه چند درجه؟ 100 درجه سلسیوس. یعنی 1401 کسی که می‌خواست کنکور بده فقط کافی بود بشینه 5 تا دوره کنکور قبلش رو بررسی کنه، تمام سوالای گرماشو بزنه. کم هم از گرما سوال نمیاد، از گرما فقط 10 درصد سوال دارید تو کنکورتون. نوشتید همه؟ تاریک نشده میبینید؟ بریم سراغ سوال 11. چندو؟ 3 و 5 باید گرما رو بهتون درس بدم بعد، یعنی برم مبحث بعدی رو بگم بعد برگردم سرش. بچه سوال 11 یه خورده سخت. نه کنید صحبت نباشه بچه. طول میله آهنی بهتون چی گفته؟ طول میله آهنی 1 میلیمتر بیشتر از طول میله چیه؟ مسیه. دما رو 100 تا زیاد کردیم. طول میله مسی این دفعه نیم میلیمتر بیشتر از میله آهنی شده. و آخرش هم از شما چی میخواد؟ طول اولیه میله آهنی رو از شما میخواد. خب من یه شکل خیلی کوچولو از این سوال میکشم بعد میرم توضیح میدم ببینم داستان چی. گفته طول آهن 1 میلیمتر چیه؟ بیشتره. این آهن این مس چقدر بیشتر بوده؟ 1 میلیمتر. اگه بهش گرما بدیم چه اتفاقی میفته؟ خب هر دوتاشون انبساط پیدا میکنن. کدومشون بیشتر انبساط پیدا میکنه؟ اونی که آلفای زیادتری داره. کدومشون آلفای زیادتری داره؟ مس.
میله آهنی مثلا تا این ورا افزایش طول داره، اما میله مسی تا این ورا افزایش طول داره. از کجا فهمیدم؟ خود سوال گفته مس در ادامه نیم میلیمتر بیشتر میشه. بچه مس قبلا چی بود؟ 1 میل کوتاه‌تر بود، الان چی شده؟ نیم میل بلندتر شده. نتیجه میگیرم که دلتا ال مس مساوی دلتا ال آهن هر چی که هست 1.5 تا ازش بیشتر. من قبلا حقوقم از آیلین مثلا 1 میلیون کمتر بود، الان در سال جدید حقوقامون زیاد شده، من ازش 0.5 میلیون بیشتر میگیرم. معنیش این نیست که من 1.5 تا اضافه شدم بگیم دلتا ال من هست 1.5، نه، آیلین هم حقوقش اضافه شده یه مقداری، من از آیلین هر چقدر که اضافه شده 1.5 تا بیشتر اضافه شدم. مثلا اگه آیلین 5 میلیون اضافه شده، من 6.5 تا اضافه شدم که اون 1 میلی که عقب تر بودم اون جبران کردم، هیچی، 0.5 میلیمتر ازش جلو هم زدم. گرفتی چی شد؟ سوال آخرش از شما چی میخواد؟ طول اولیه کدوم میله؟ میله آهنی. پس من اسم طول اولیه میله آهنی رو میذارم L. اسم این یکی میشه چی؟ L منهای 1. آقا نمیتونستیم بگیم این هست L، این هست L به اضافه 1، اینجوری نمیتونستیم بنویسیم به نظر شما؟ چرا میتونستیم؟ ولی L'i که به دست می آورده دیگه جوابتون نبود. اون موقع L به اضافه 1 جوابتون بود. اگه دوست دارید میتونید خونه بعد از اینکه روشش یاد گرفتید خودتون با تمرین حل کنید با این چیزی که من با صورتی نوشتم. اون موقع جوابتون میبینید یه دونه فرق میکنه دقیقاً. هر دوتاشون درسته، فرقی نداره. خب حالا بریم سراغ حل خودمون. به جای دلتا ال مس طول اولیه مس چنده دختر؟ رو تابلو هست، بذارید با ضرب مشخص کنم. طول اولیه مس ال منهای که طول اولیه آهن چنده؟ کمکم کنید جایگذاری کنم. به جای ال مس چی باید بنویسم؟ ال منهای 1. آلفا مس چنده؟ 1.8 در 10 به توان منهای 5 ضرب در دلتا تتاش چنده بچه‌ها؟ 100. منهای 5 با 100 ضرب میکنم، یه راست منهای 3 می‌نویسم. خب برای که نوشتنم خیلی طولانی نشه. به جای دلتا ال آهن چی بنویسم؟ طول اولیه‌اش چنده؟ ال ضرب در آلفای آهن چنده؟ 1.2 در 10 به توان منهای 5. اینم ولی توی چند ضرب میشه؟ تو 100. پس منهای 3 میذارم به اضافه 1.5. این معادله رو هر جوری که دلتون میخواد حل کنید. یه معادله دارید با یه مجهول. ولی اگه دوست دارید بدونید من چطوری حلش میکنم، من همه رو ضرب میکنم توی 1000. چرا تو 1000 ضرب میکنم؟ چون اون موقع از جمله اولم این خط میخوره، از جمله دومم این خط میخوره، از جمله سومم این تبدیل میشه به 1500. دیگه 10 به توان منهای 3 ها رفتن، خیلی ساده تر شد. خب 1.8 رو ضرب کنم چی میشه بچه؟ میشه 1.8 ال منهای 1.8 مساوی شده با 1.2 ال به اضافه 1500. خب ال ها رو بیارم یه طرف میشه 6 ال مساوی با 1500. 1.8 هم بردم اون طرف به اضافه 1.8. بچه این 6 رو باید بیارم اون طرف تو مخرج کسر بذارم دیگه. خب من روی این 6 خط میزنم، هم اینو تقسیم میکنم به 6 هم اینو تقسیم میکنم به 6. خب 1.8 تقسیم بر 6 میشه چند؟ 3. اصلا نکن تنها گزینه‌ای که آخرش 3 داره همینه. ولی اگه دوست دارید بیشتر هم تقسیم کنید 1500 هم تقسیم بر 6 میشه 2500. یعنی جواب شما میشه 2503 میلیمتر. سوال از ما میلیمتر نمیخواد، متر میخواد که میشه 2.503. به نظر من این دیگه ته سوال سخت و وقتگیریه که میشه از انبساط داد. یه دونه هم دادم قبلا هم بهتون گفته بودم توی کنکور همیشه که همه سوالاتتون مفت نیستن. 20-30% سوال وقتگیر و طولانی دارید، 20-30% سوال مفت دارید، یه تعدادی هم سوال نرمال اون وسط دارن میچرخن واسه خودشون دیگه. درسته؟ اینو نوشتید بگید یه دور دیگه بهتون توضیح بدم. گرماه الان از این فصل یه دونه گرما مونده، یه دونه دمای تعادل. این دو تا رو بهتون میگم این فصل کلا تموم میشه. جلسه بعدم حالا آخر کلاس سعی میکنم چه کار کنم. هیچ کدوم رو برای تکلیفی که من بهتون میدم نزنید. برای تکلیف من و شمایی که دارید در خونه این ویدیو رو نگاه میکنید همتون فقط آره این کانال رو سابسکرایب کنید، یادتون نره. آره کامنت انگلیسی معنادار هم دوستان میگم بذارید. خب برای تکلیفی که من بهتون میدم، الان هلی اومد به من گفت آقا من غیر این تکلیفی که شما میدید مثلا 4 تا تست تعریفی هم بزنم اشکال نه بزنید. ولی اون تکلیفی که من میگم 150 تا تست کنکور تا هفته بعد بزنید بیارید، اونو حتما بزنید. 150 تا دیگه واسه شمایی که در تست اینقدر تست دادید واقعا خیلی تست زیادی تو یه هفته نیست.
بریم سراغ گرما ببینیم داستانش چیه. بچه‌ها گرما نوعی از انرژیه. همین الان چشم بسته وقتی گرما نوعی از انرژیه واحدش میشه چی؟ ژول. به علت اختلاف دم و مبادله میشه. من همیشه مثالی که برای بچه‌ها میزنم میگم فکر کن یه روز زمستون رفتین از خونه بیرون، یه دست بارون هم داره میاد، یه دستتون تو جیبتونه، یه دست دیگه‌تون چتر دارید. خب این دستی که چتر دارید خب خیلی سرده. وقتی میری خونه دو تا دستا رو میگیری توی هم دیگه. این دستت که گرم‌تره تو جیبت بوده، گرما ازش منتقل میشه به این دستی که سردتر بوده. باعث میشه این دو تا دمای این سرده هم بیاد بالاتر. تا کی این روال ادامه داره؟ تا زمانی که دماهاشون یکی بشه. وقتی دماها یکی بشه دیگه گرمای مبادله نمیشه. ما به دو صورت میتونیم به اجسام گرما بدیم. یا جسم ما تغییر فاز بده یا جسم ما تغییر فاز نده. اگه جسم ما تغییر فاز نداد، فرمول کیو رو فکر کنم همه ایران بلدن. کیو مساویه MC دلتا تتا. ام چیه؟ جرم بر حسب کیلوگرم. سی چیه؟ گرمای ویژه. دلتا تتا چیه؟ اختلاف دما بر حسب سلسیوس یا کلوین. این فرمولش. بچه سی اسمش از گرمای ویژه. هر کلمه‌ای تو فیزیک دیدید تهش نوشته ویژه، یعنی یکی از ویژگی‌های خود جسمه. یعنی به مقدارش بستگی نداره. سی آب همتون میدونید چند؟ 4200. 1 کیلو آب داشته باشید یا 1 اقیانوس آب داشته باشید، سی 4200. اما یه چیز دیگه داریم اسمش از ظرفیت گرمایی. خب ظرفیت گرمایی چیه؟ حاصل ضرب جرم در گرمای ویژه. ظرفیت گرمایی رو با سی بزرگ نشون میدن، میشه ام سی کوچیک. ظرفیت گرمایی جرمش که بر حسب کیلوگرم گرمای ویژه. اون موقع فرمول کیو شما دیگه ام سی دلتا تتا نمیشه، سی دلتا تتا میشه. گرفته چی شد؟ داستان مشکلی نیست. اینا همشون برای حالتیه که تغییر فاز نداشته باشیم. نوشتم براتون رابطه بالا زمانی استفاده میشه که تغییر فاز نداشته باشیم. حالا اگه تغییر فاز داشته باشیم چی؟ اول اصلا شما باید فرآیند تغییر فاز رو بشناسید که حتما هم همتون میدونید. محض یادآوری بهتون میگم. ما جامد داریم، مایع داریم، گاز. اگه یادتون رفته بنویسید. جامد به مایع اسمش میشه چی؟ ذوب. مایع به گاز اسمش میشه چی؟ تبخیر. گاز به مایع و مایع به جامد انجماده. حالا جامد به گاز اسمش میشه تصعید و گاز به جامد اسمش میشه چگالش. هر زمان یادتون رفت یا قاطی کردید تصعید همون صعود کردنه. مثلا فلان تیم تو جدول بازی رو برد 2 پله صعود کرد بالا رفت، جامد ما دود شد رفت بالا. خب جامد به گاز میشه تصعید. چگالش هم اسمش چیزه دیگه، از متراکم شدن میاد. خب داره چگالش داریم میکنیم. خب بچه‌ها این شکلی که کشیدید کنارش بنویسید تمام فرآیندهای تغییر فاز دما ثابت هستند. تمام فرآیندهای تغییر فاز دما ثابت هستند. دختر یعنی چی دما ثابت هستند؟ دما ثابت منظورم چیه؟ یعنی اگه من یه قالب یخ داشته باشم بذارم توی قابلمه‌ای که بخواد آب بشه، یخ تو چه دمایی شروع میکنه به آب شدن؟ تو 0 درجه. همچنان در یه دماسنجم بذارم تو اون ظرف 0 رو بهم نشون میده. این یخ کوچیک‌تر بشه اینجوری نیست یخه مثلا بخواد آب بشه دمای آبم اون طرف بره بالا نیست. تمام آب و یخ با هم باقی میمونن که تمام یخ ذوب بشه، تغییر فازش تموم بشه. وقتی تموم شد با هم میرن بالا. یه جورای آب رفیق نیمه راه واسه یخ نیست، ولش نمیکنه بگه تو که داری ذوب میشی منم دمام بره بالا. نه، یعنی اگه آب و یخ با هم توی ظرف داشته باشید تا موقعی که آب و یخ هستن آب منتظر میمونه که یخ تغییر فازشو بده تموم بشه بعد با هم برن بالا. فرآیندهای تغییر فاز هیچ کدومشون توشون دما تغییر نمیکنه. خب اگه دما توش تغییر نکنه، اگه من میخوام فرمول کیو مساوی ام سی دلتا تتا بنویسم، دلتا تتا هم چنده برای فرآیندهای تغییر فاز؟ 0. اون موقع کیو چند به دست میاد؟ 0. زمان قدیم که علم پیشرفت نکرده بود دانشمندا همین فکر رو میکردن. میگفتن آقا اگه ما تغییر فاز نداشته باشیم، خب تغییر فاز داشته باشیم چون دما تغییر نمیکنه کیو 0، پس هیچ گرمای هم مبادله نمیشه. بعدن که علم پیشرفت کرد فهمیدن آقا چرا گرما مبادله میشه، خیلی هم زیاد گرما مبادله میشه. واسه همین اسمشو گذاشتن گرمای نهان. نهان به انگلیسی میشه لیتنت، با حرف ال نشونش میدن. خب ال میشه گرمای نهان. فکر کنید مثلا من چه میدونم دنبال شارژر میگشتم الان این کشو رو باز کنم ببینم 5 تا شارژر افتاده تو این کشو.
خب بعد میگم آقا این شارژر اسمشون شارژر نهان بوده، یعنی قبلا بود دیگه ما نمیدونستیم. خب اینم همینه، اسمشو گذاشتن گرمای نهان، یعنی گرمایی که قبلا وجود داشت ولی اینو دنبالش گشته بودن پیداش نکرده بودن. این F مخفف کلمه فیوژن، فیوژن میشه ذوب شدن، پس اولی LF میشه گرمای نهان ذوب، LV میشه چی؟ گرمای نهان تبخیر، V هم ویپرزیشنه. خب بچه یه چیزی، چون شما دیگه این فصل رو خوندید و ما الان داریم با هم جمع بندی میکنیم، یک سری از این عددها رو احتمالاً بلدید. مثلا همتون میدونید سی آب چند عددش؟ 4200. سی یخ با سی بخار برابره، مقدارش چنده؟ 2100. LF چنده؟ 336000. LV چنده؟ 22,68000. آقا همیشه این عددها هستن؟ نه، مسلما همیشه این عددها نیستن، ولی اگه این عددها بودن نگاه کنید، من به جای سی آب میتونم بنویسم 4200 ضرب در 1. به جای 2100 چی بنویسم؟ 4200 ضرب در 1/2. به جای 336000 چی بنویسم؟ 4200 ضرب در 80. و به جای این آخری بنویسم 4200 ضرب در 540. خب اگه این عددها رو دادن شما میتونید اینجوری ازشون استفاده کنید. حالا یه سوال از شما بپرسم، اگه من توی محاسبات خودم به جای 4200 بخوام بنویسم سی، حرف سی انگلیسی رو بنویسم، خب به جای 4200 همشون 4200 دارن دیگه، نه؟ به جای 4200 بخوام بنویسم سی آب میشه سی یخ میشه 32، LF میشه 80 تا سی و LV میشه 540 تا سی. در محاسباتتون خیلی میتونه کمکتون کنه که سرعتتون بره بالاتر اگه اینها رو حفظ باشید. اگرم یه عددی دادن که نمیدونستی چه ربطی داره، مثلا چه میدونم یه سال سوال کنکور اومده الان اینجا هست، سی یه فلزی رو به شما داده 840. خب 840 رو چطوری بر حسب اینها بخوایم بنویسیم که کارمون راحت بشه؟ میگم جدول تناسب، میگم 840 چقدره وقتی که 4200 میشه 30. بعد این با این ساده میشه 5 میمونه، پس علامت سوال شما میشه چند؟ 35. چون ما دنبال این هستیم همه رو به صورت 30 بنویسیم، آخرش همه رو با هم خط بزنیم. خب این تناسبا میتونه به شما خیلی کمک کنه. بریم ببینیم سوالاتش چیه. اینا رو نوشتید؟ اینا رو بنویسید. من از بین شما کسی هست بزنی، به خصوص اگه گزینه الان اینجا هست، یعنی یه سوالی هست که جوابش مثلا تقریب بخوای بذاری میاد 110,000 یا همچین چیزایی، بعد تو گزینه‌اش 111,100 داریم، 110,009 هم داریم. اونجور جاها دیگه شما نباید تقریب بزنید، شما باید دقیق مقدارشو حساب کنید. جان بله تقریبی، رابطش دقیق نیست. تمام روابط انبساطی که شما میکنید به غیر از دلتا ال بقیه همشون تقریبی هم. نه مشکل نداره. خب تست 19 رو همه نگاه کنید، تو جزوه خود منم بود این سواله. گفته جسمی به جرم 2 کیلوگرم بدون تغییر حالت 40 کیلوژول گرما از دست میده. بچه‌ها 40 کیلوژول گرما از دست بده سرد میشه یا گرم میشه؟ سرد میشود. خب این که دمای اولیه جسم 50 باشه، پس دمای نهاییش به 100 که اصلا نمیتونه برسه. خب چون قراره سرد بشه دیگه. حالا یه چیزی همینجا تو پرانتز بهتون میگم، باز میگم حرفم 100% قابل اتکا نیست، ولی یه گوشه میخوام از ذهن طراح بهتون میگم. دما چنده؟ 50. 3 تا گزینه رو کمتر از 50 براتون گذاشته، یه گزینه رو بیشتر از 50 گذاشته. اون یه گزینه که بیشتر از 50 گذاشته به احتمال بسیار زیاد جوابه و اومده منفی مثبتای شما رو لحاظ نکرده. خب یعنی الان این گزینه برای حالتیه که یه نفر دلتا تتا رو به دست بیاره مثبت 50 دیگه. پس من حدسم اینه که دلتا تتای واقعی ما تو این سوال حدس من اینه باید منفی 50 باشه. یعنی چون دمای اولش 50 حدسم اینه که جواب باید 0 باشه. فقط حدس دارم میزنم. ولی بیایم با هم حلش کنیم ببینیم چنین داستانی حالا برقرار هست یا نه. میخوام بهتون دید بدم، حداقلش اینه که این سوال میخوای حل کنی مثلا تو ذهنت داشته باشه آقا من فکر میکنم جواب 0 میشه. اگه 0 هم آورده دیگه خیلی با قوت قلب بیشتری مثلا حلش کنی، نه اینکه از این میخوای استفاده کنی حل نکنی سوالو. نه ها، اون سوالی که بهتون گفتم میشه حل نشده زدش خیلی دلایل مستحکمتری دارن، اینجوری نیستن. خب کیو فرمولش چیه بچه‌ها؟ MC دلتا تتا، امش چنده؟ کیو چنده؟
40 کیلوژول تبدیلش میکنم. گرما از دست داده، دوست دارید میتونید منفی بذارید پشتش، دوست هم دارید میتونید بگید آقا چه میدونم سرد شده دیگه، یعنی خودمون میدونیم قراره سرد بشه، خیلی فرق نمیکنه. اممون هست 2، سی جسم ما هست 400. دلتا تتا رو هیچ وقت باز نکنید، دلتا تتا بذارید بمونه. 400 با 40,000 ساده بشه 100 میمونه، با 2 بره میشه 50. یعنی دمای من قراره 50 تا چی بشه؟ سرد بشه. خب دمای اولیه‌مون چنده؟ 50 بود، 50 تا سرد بشه میشه 0. حدسی که زده بودیم خیلی هم حدس بدی نبود. حالا نگاه کنید سوالات کنکور از فصل گرما، ببینید چی اومده در 15 سال گذشته داخل و خارج. ببینید ما چه سوالاتی از فصل گرما داشتیم. شبیه اینم که با هم کار کرده بودیم زیاد تو کلاس. تست 20، نمودار تغییرات دما بر حسب زمان برای جسمی اینه. دختر رو در هر دقیقه 3 کیلوژول گرما بهش دادیم. خب چند دقیقه روشنه؟ 180 ثانیه. 180 ثانیه میشه چند دقیقه؟ 3 دقیقه. هر دقیقه هم 3 کیلوژول گرما دادیم. پس کیو ما میشه چند تو این سوال؟ 9 کیلوژول یا 9000 ژول. یه دور دیگه بگم داستانش چی شده. تو هر دقیقه چقدر گرما دادیم؟ 3 کیلوژول دیگه. 3 دقیقه هم روشن 3 تا 3 کیلوژول گرما گرفته 9 کیلوژول. فرمول کیو چیه گل هایمن؟ ام سی دلتا تتا 9000 مساوی امش چنده؟ میخواد سی جسم داده بهم ته سوال تو پرانتز 500، دماش از منفی 10 به 35 رسیده، 45 تا تغییر کرده. دخترها 2 تا 0 با این 2 تا 0 بره، 45 با 90 ساده بشه 2 بمونه، ام شما به دست میاد 2/5 کیلوگرم. سوال گرم میخواد که میشه 400 گرم. گزینه 3. سخت یا آسونه؟ بچه ها هستید؟ اوکی، خیالم راحت شد. در تست 21 ما تغییر فاز هم داریم. خب نکنید LF رو گفته 334,000 بگیرید، پس حق استفاده از اون تقریب رو نداریم. حالا ببینیم داستانش چی به چی. حداقل گرمایی که 1 کیلوگرم یخ منفی 10 رو به آب تبدیل میکنه. دختر یخ منفی 10 بخواد بره به آب تبدیل بشه چه مراحلی رو طی میکنه؟ میگم یخ منفی 10 درجه سلسیوس اول باید تبدیل بشه به چی؟ یخ 0. یخ و آب توی 0، اون گذرگاهشون توی 0 درجه است. یخ 0 باید تبدیل بشه به آب 0. آب 0 هم خب میره بالا دیگه، سوال دیگه چیزی نگفته. آب تتا درجه 0 یعنی به هر چیزی ممکنه برسه. ولی سوال یه کلید واژه‌ای به شما داده، گفته حداقل. حداقل یعنی این که دیگه با آب 0 رسید بسته، دیگه بیشتر نمیخواد هدر بدی ببریش بالاتر، همینجا بس. حالا یه سوال، اولش مادام چیه؟ بعدش چیه؟ یخ. بعدش تو مرحله بعدی تبدیل میشه به چی؟ آب. اولش یخه، تو مرحله اول نکنید یخ منفی 10 به یخ 0. تغییر فاز دارم، پس میشه کیو من میشه ام سی دلتا تتا. بعدش یخ تبدیل شده به آب، یخ 0 آب 0 ام LF. خب ام سی دلتا تتا امش هست 1، سی یخ 2100، دلتا تتاش هم هست 10. ام LF ش چنده؟ امش هست 1، LF 336,000. 334,000 داده، ببخشید 330 رو البته من میدونستم، میخواستم ببینم کی حواسش هست. حتما باید این قسمت رو بگید در آینده اگه معلم شدید این قسمت رو از دست ندید. نگاه کنید دختر، سوال مگه از شما کیلوژول نمیخواد؟ وقتی کیلوژول میخواد اینجا 3 تا 0 رو برمیدارم، این جمله الان تبدیل شده به کیلوژول. اینجا هم 3 تا 0 رو برمیدارم، این جمله هم الان تبدیل شده به کیلوژول. 334 با 21 میشه چند؟ 355 کیلوژول. یعنی خیلی ساده و بی دردسر جوابش به دست میاد. اصلا احتیاجی به تقریب زدن نداریم. تا وال پرسیده بودی گفتی تقریب بریم، خیلی احتیاجی بهش هست. اوکی بریم بعدی. خب بچه تست 22 خیلی سوال جالبیه. من این ویدیو رو استاپ میکنم که یکم روش فکر کنید، ولی خب ویدیو رو استاپ میکنم یکم روش فکر کنید. 22 رو ببینید.
میگه یه گرمکن با توان گرمایی ثابت تو مدت 10 دقیقه خب چیکار کرده تو 10 دقیقه 100 گرم یخ صفر رو به آب صفر تبدیل کرد. 100 گرم یخ صفر به آب صفر تبدیل شده. یخ صفر به آب صفر تبدیل بشه کیوش میشه چقدر؟ M LF. تو چه مدت انجام داده این کارو؟ تو 10 می. حالا گفته همین گرم کن همین آب رو، همین آب الان آب چند درجه است؟ 0 درجه است دیگه. همین آب رو تو چه مدت به بخار 100 تبدیل میکنه؟ آب 100 بخواد تبدیل بشه به بخار 100 چه مراحلی باید طی بشه؟ یه MC دلتا تتا باید بره به اضافه یه M LV باید بره. این یکی رو گفته تیش چقدره؟ بچه عددها اون عددهایی که سوال من بهتون گفته بودم نیست، ولی یه ولی بزرگ داره. تقریبا بهتون گفته. وقتی تقریب خود سوال داره بهت میگه آقا من بهت اجازه میدم تو تقریب بزنی. خب تقریب بزن دیگه. الان MLF اون میشه چی؟ جدول تناسبمون یه خورده حرفه‌ای‌تر تمیزش کنیم. با یه رنگ دیگه می‌نویسم. LF چند تا سی بود؟ 80 تا سی. M ضرب در 80 سی. تو چند مین؟ 10 مین. اون طرف MC ضرب در 100 به اضافه M ضرب در LV چند بود؟ 540 سی چقدر؟ آقا چرا M ها رو ننوشتی؟ چون M ها اصلا میرن، به M کاری ندارم. C ها هم همه میرن، اصلا بهش کاری ندارم. از بالایی 80 مونده، از پایینی 640 مونده. پس تی شما از این رابطه تی به دست میاد چند؟ 80 دقیقه. تو 80 دقیقه این کارها رو میتونه براتون انجام بده. خیلی سوال جالبی بوده به نظر من. آفرین به اون چند نفری که تونستید حلش کنید. نوشتید همه؟ تست 23 رو میخوایم با هم نگاه کنیم. بچه‌ها نگاه کنید، همین الان این سومی چهارمین تستی که از گرما داریم حل میکنیم رسیدیم به سوال تکراری. خب یعنی ایدهشون دیگه تمام شد دیگه. ایده های قسمت گرما ته کشید. از جسمی به جرم 300 گرم بیاین اطلاعات رو مشخص کنیم. با آهنگ 3 وات گرما گرفتیم. 3 وات یعنی در واقع چی؟ 3 جول تو هر ثانیه. چند ثانیه روشنه؟ 20 دقیقه روشنه. 20 دقیقه میشه چند ثانیه؟ که شما 3 جول تو هر ثانیه گرفته، اونورم 1200 ثانیه روشنه دیگه، میشه چند؟ 3600 جول. درسته چیزی که میگم؟ نکنید 20 دقیقه 1200 ثانیه است، هر ثانیه هم 3 جول گرفته دیگه، میشه 3600 تا. گرمای ویژه از شما میخواد. فرمول کیو چیه؟ MC دلتا تتا. بهم کمک کنید. کیومون چنده؟ 3600. اممون چنده؟ 3 سی چنده؟ میخوایم دلتا تتاش چنده؟ از 30 تا 5 25 تا تغییر کرده. بچه چون این محاسبه برای من سخته، شاید برای شما آسون باشه. من این طرف رو ضرب در 4 میکنم، این طرف هم ضرب در 4 میکنم. ضرب در 4 به چه دردی میخوره؟ 4 تا 25 تا میشه 100 تا. با این دوتا صفر رفت تمام شد. 3 دهم هم با 36 ساده میشه 120 میمونه. 3 با 36 12 میمونه. این چون یه اشاره داره میشه 120. 120 ضرب در 4 چنده؟ 480. واحدش واحد استاندارد هست یا نه؟ چون 48 هم تو گزینه‌ها هست. واحدش درسته یا نیست؟ ژول بر کیلوگرم کلوین. بله واحدش همینه. ژول باید باشه، کیلوگرم باید باشه. کلوین و سلسیوس هم با هم فرقی نمیکنه چون دلتا تتا دارم. دلتا تتا و دلتا تی با هم دیگه چی بودن؟ برابر بودن. یادتون میاد دیگه نه؟ خب بریم سراغ سوال بعدی. تست 24 گفته پس از این که 40.2 کیلوژول گرما از 180 گرم آب بگیریم، چند گرم آب یخ نزده باقی میمونه. LF هم بهمون داده. شما همتون میدونید وقتی آب بخواد یخ بزنه فرمول کیو میشه چی؟ MLF. حالا یه سوال، کیو رو داده، M رو داده، LF هم داده، اصلا مجهولمون چیه؟ آفرین. این M کلشه، این جرم کله. سوال جرمی که یخ زده رو بهت نداده که، اونو باید به دست بری. مجهولمون M مونه.
کیوی ما چنده بچه ها؟ 40 - 2 = m ضرب در 335. m شما از این رابطه به دست میاد 40 - 2 تقسیم بر 35. عددش میشه 12 صدم. 12 صدم کیلوگرم یا 120 گرم. کدوم گزینه؟ حواستون به این ریزه‌کاریاش باشه که گزینه 2 میشه جوابش. 120 گرم یخ میزند. سوال گفته چقدرش یخ نمیزند. از 180 تا 120 یخ زده. بچه این سوال یه داستان خیلی سختی داره که ما خیلی راحت ازش گذشتیم. 40 - 2 رو تقسیم بر 335 میتونید بکنید سر جلسه کنکور. من جوابشو چون قبلا حل کرده بودم حفظ بودم زدم 12 صدم. خیلی تقسیم سختیه ها. یه دور علامت بزنید رفتید خونه امتحان کنید اینو یه جوری جوابشو به دست بیارید. یعنی ببینید بعضی وقتا بهتون جلسه پیشم بهتون گفتم یه سری سوالات هستن که سوال واقعا آسونه ولی محاسباتش خیلی محاسبات بدیه. این یه دونه از اونهاست. سوال مفت کیو مساوی ام الف ولی محاسباتش پدر آدمو در میاره. واقعا سخته محاسباتش. یعنی بد قلقه اصلا هیچ نه به چیزی ساده میشه. 40 - 2 335 رو به چی میخوای ساده کنی؟ چی میشه؟ آره خب تقسیم کنید دیگه. میگم که تقسیمش کنید. آره. بریم سراغ تست بعدی. تست 25. 25 خیلی سوالش جالبه بچه. دوباره نگاه کن دقیقاً همون ایده. نگاه کن میگم اصلا تو فصل گرما شما واقعاً ایده جدید کم پیدا میکنید. اصلا فکر کن خودت رو بذارن طراح کنکور دیگه. آخه دیگه چه سوالی میخوای بدی؟ دیگه از همینها باید سوال داد. مساحت دریاچه رو به شما چند داده؟ 500 کیلومتر مربع. در زمستون میگه یخ میزنه. ضخامت یخ هست 10 سانتی متر. چند مگاژول انرژی میخواد که یخ ذوب بشه؟ یخ ذوب بشه فرمول کیو چیه؟ M LF. M مونم روش میتونم خط بزنیم رو ضرب در آ ضرب در H. درسته چیزی که میگم؟ همون M دیگه. رو ضرب در V. رو چند داده بهتون؟ 9 تبدیل میخواد یا نمیخواد؟ بگید تبدیلش چیه؟ 900. آفرین. 900 ضرب در مساحتش چنده؟ 500 ضرب در 10 به توان 6. چرا 10 به توان 6؟ کیلومتر 10 به توان 3 کیلومتر مربع میشه 10 به توان 6. ضخامت یخه 1/10 سانتی متر یا 1/10 متر. الف هم 336 چون کیلوژول تبدیل میکنم به ژول. بچه‌ها چیزی که به دست میاد حاصلش بر حسب چیه الان؟ ژول. سوال مگا ژول میخواد. پس یه 10 به توان -6 مینویسم. یکم بدخط شد ببخشید. مینویسم تبدیل ژول به مگا ژول. بچه‌ها 10 به توان -6 و 6 با هم میرن. این اعشار اینم با یه دونه صفر این میره. چی موند؟ 1 0 2 0 3 0 4 0 5 0 6 0. یعنی تو جواب آخرش یه 10 به توان 6 هم اینجا دارم. بچه‌ها الان من 9 ضرب در 5 ضرب در 336 رو باید ضرب کنم. اصلا قرار نیست من تلاش اضافه‌ای بکنم چون مسلماً در نهایت این عدد قراره به دست بیاد. خب حالا نگاه کنید تقریبی که من میزنم چیه؟ بی نهایت کارتون رو یعنی سوال قبلی به نظر من خیلی عددهای بدی بوده. این که به نظر من خیلی مفته. بچه 9 رو تو ذهنتون تقریبا 10 بگیرید. 336 هم تقریبا 300 بگیرید. 10 تا 300 تا میشه چند تا؟ 3000 تا. 3000 ضرب در 5 تقریبا چنده؟ 15000 تا. 15000 میشه 1.5 در 10 به توان چند؟ 4. با 10 به توان 6 میشه چند؟ 1.5 در 10 به توان 10. یعنی قرار نیست خیلی زیاد خودمون رو اذیت کنیم. تا الان تیپ‌های مختلف سوال گرما رو متوجه شدید چه مدل سوالی داره دیگه نه؟ یه مدل سوال دیگه هم گرما داره که بی نهایت زیاد ازش سوال میاد. خب بی نهایت زیاد ازش سوال میاد. علل خصوص سالهای جدید. سوال نسبتی. سوال شبیه سوال 26 بله چشمکی. خواهش.
سوال شبیه 26 واقعا زیاده، یعنی من اگه الان بخوام بعد از 26 همینجوری بند کنم برم فقط سوالای نسبتی رو حل کنم میبینید خیلی زیاد تکرار شدن. خب ببینیم داستان سوالش چیه. گفته که گرمای Q 3 گرم از ماده A رو چقدر میبره بالا؟ 5 درجه. نکن Q 3 گرم ماده A 5 درجه سلسیوس. حالا اومده راجع به ماده B صحبت کرده. 2 گرم از ماده B رو چقدر بالا میبره؟ کدوم گرما؟ همون گرمای Q، یعنی گرمای Q برای هر دوتاشونه. خب من با دو رنگ مختلف کشیدم که راحت بتونیم تفکیکش کنیم. الان برای ماده A چی میتونم بنویسم؟ بهم میگید Q مساوی M چنده؟ 3 C A دلتا تتا چنده؟ 5. چرا تبدیل واحد نکردم؟ چون میخوام نسبت بگیرم. شما این 3 رو تقسیم کنید به 1000، اون طرف هم برای ماده B Q Mش هست 2 C B دماش هست 3، اونم تقسیم کنید به 1000، بعد 1000 با 1000 خط میخوره، احتیاج به تبدیل واحد نداریم. نگاه کنید اگه متوجه نشدید، این 1000 اینم 1000، بعد این با این خط میخوره، احتیاج به تبدیل واحد نیست. من اگه این دوتا رو به هم تقسیم کنم چیا با هم میرن؟ این 3 با 3 میره، Q با Q میره، از سمت چپ چی میمونه؟ 1. از سمت راست چی میمونه؟ 5 تا CA به 2 تا CB. این 2 میاد این طرف، این 5 میاد این طرف. CA تقسیم بر CB چند میشه دخترها؟ 2 پنجم میشه چند؟ 14. نمیرسید؟ حل کردید. آفرین. گرم نشد اینجا؟ نورش چی رو؟ برق خاموش میکنیم که بتونیم بیشتر ببینیم. میتونید بچه‌ها چون اینجا زیادی تاریک شده میخواین یه دقیقه یکی از چراغا رو روشن کنید. بریم سراغ یه سوال دیگه که دقیقاً با همین داستانه. صحبت نباشه دیگه. سوال 28 رو نکنید، دوباره دقیقاً همین ایده. خب دقیقاً میخوام سوالی که با همین ایده هستن رو با هم دیگه آنالیز کنیم. دو تا کره فلزی همجنس توی فصل گرما چند تا معنی میده؟ چه معنیایی میده؟ آلفا هاشون با هم برابر و به قول دوست شما چگالی هاشون با هم دیگه برابره و گرمای ویژه هاشون با هم دیگه برابر. از همجنس تو فصل گرما ما این سه تا معنی رو باید بفهمیم. حالا تو فصل‌های دیگه معنی‌های دیگه هم میتونن داشته باشن. یکیشون تو پره، یکیشون تو خالیه. خب تا اینجا هم هیچ. اگه به دوتا کره به یک اندازه گرما دادیم، چیکار کردیم بهشون؟ به یک اندازه گرما دادیم. تغییر دماش دلتا تتای آ و دلتا تتای بیه. چرا نمی‌نویسه؟ یک لحظه. هنگ کرد. خسته شده رو واقعا. بچه فرشته خدا. خب یه لحظه شما رو تست 28 یه تلاشی بکنید واسه حل کردن. من این فایلش رو سیو کنم، یه دور ببندم بازش کنم. اوکیش. 28 رو ببینید به جواب میتونید برسید. بیایم ببینیم داستانش چی به چی. نها کنید. دلتا تتاشون نسبتشون رو میخواد. فرمول دلتا تتا چی میشه؟ Q تقسیم بر MC. گفته به هر دوتاشون به یک اندازه گرما دادیم، پس Q هاشون بی تاثیره. همجنسن، C هاشون هم بی تاثیره. M خودش میشه رو ضرب در V. همجنسن، پس چگالی هاشون هم بی تاثیره. یعنی دلتا تتای B تقسیم بر دلتا تتای A فقط میشه V A تقسیم بر V B. خب کره A یک کره توپره با شعاع 20 سانتی متر. کره حجمش چی بوده؟ 4/3 PR3. میگم کره A رو می‌نویسم 4/3 P 20 به توان 3. بر روی کره A دخترات کره توخالیه. کره توخالی اینجوری نیست. بعضی وقتا می‌بینم بچه‌ها این اشتباه خیلی بد رو انجام میدن، می‌نویسن 20/10 به توان 3. این خیلی غلطه. این چیزی که پای تابلو هست خیلی غلطه. کره توخالی 4/3 PR3 کلش رو باید حساب کنی، 4/3 PR3 خالیش رو باید ازش برداری. حالا فکر کن تو ذهنت از 4/3 P می‌خوای فاکتور بگیری. از 4/3 P فاکتور بگیری 20 به توان 3 10 به توان 3 جدا جدا حساب میشن. 4/3 P هم با 4/3 P میره، 20 به توان 3 میشه 8000. 8000 منهای 1000 هم میشه 7000 که جواب میشه 8/7 گزینه
2. دوباره نگاه کنید بچه‌ها، دوباره یک سوال دیگه کاملا با همینه. نکن بهتون گفتم این تیپ سوالا زیاد سوال میاد. حجم جسم آ چیه؟ 2 برابر حجم جسم بیه. مثلا اینا رو هایلایتش کنم. حجم آ 2 برابر حجم بیه. چگالی اون 8/10شه. گرمای ویژه آ نصفشه. به هر دوتا به یک اندازه گرما دادیم. افزایش دمای آ چند برابر افزایش دمای بیه. یعنی چی؟ دلتا تتای آ تقسیم بر دلتا تتای بی. فرمول دلتا تتا چی بود؟ کیو تقسیم بر ام سی. کیو هاشون تأثیری نداره. به جای ام هم روش خط میزنم، رووی می نویسم دیگه. با رووی ضرب در سی رابطه چی داره دخترا؟ رابطه عکس. یعنی میشه روی بی وی بی سی بی تقسیم بر روی آ وی آ سی آ. خب چگالی آ گفته چند برابرشه؟ حجمش گفته چند برابره؟ 2 برابر. به جای وی آ و وی بی خط میزنم، به جای وی آ دونه 2 میذارم. چگالیش گفته 8/10 خط میزنم یه دونه 8/10 میذارم. گرمای ویژش نصفه، خط میزنم یه دونه 1/2 میذارم. خب 2 1/2 که با هم رفتن. جواب من میشه 1 تقسیم بر 8/10. 1 تقسیم بر 8/10 1 ضرب در 10/8 که میشه چند؟ 5/4. دوباره یه ایده رو نگاه کنید، یه ایده پیدا کردن، خودشون خیلی حال کردن، همینجوری هی هر سال سوال دادن ازش. همونطور که تو کنکور بهتون قبلا هم گفتم سوال آسون میاد، سوال متوسط میاد، سوال سخت هم میاد. اگه رفتید یه سوال خیلی آسون دیدید، یهو تعجب نکنید بگید این خیلی آسونه پس حتما یه نکته‌ای داره من نمیخوام بزنم. همه این حرفا رو زدم مقدمه چینی کنم براتون برای تست شماره C. تست شماره C گفته یک لوله مسی رو میبریم، جرمش رو نصف میکنیم. ظرفیت گرمایی و گرمای ویژه کدومش تکون نمیخوره؟ این باید ثابت باشه. یعنی این باید توش 1 باشه. یعنی الان این گزینه و این گزینه رفتن. قبول دارید حالا ظرفیت گرمایش تغییر میکنه؟ ظرفیت گرمایش نمیتونه 1 برابر باشه، اینم میره. این جواب خیلی راحت شد، گزینه 1. ولی خب سی بزرگ فرمولش چی بود؟ ام سی کوچیک. این ثابته. این یکی دوستمون چون نصف شده، ایشون هم طبیعتاً نصف میشه. حالا از این سوال اگه میخواین خنده‌دارتر تو کنکور پیدا کنید، بعضی فکر میکنن از این خنده‌دارتر دیگه نیست، ولی شما تست 32 رو میتونید بهش نگاه کنید به عنوان سوال خنده‌دارتر. تبدیل بخار به مایع میشه چی؟ میعان. تبدیل جامد به بخار چیه؟ و حالا آخریش مایع بخار چیه؟ بله حتما 28. بچه‌ها یه چیز دیگه هم امروز بخوام بهتون یاد بدم، این تست هم الان چشم خورد بهش. 33 رو هم یه نگاه بندازید. مقداری آب در فشار 1 اتمسفر به تدریج سردش کردم، همچنان فشار محیط رو افزایش میدم. در این صورت چی میشه؟ بچه‌ها این آب تو حالت عادی تو فشار 1 اتمسفر تو چه دمایی ذوب میشه؟ تو چه دمایی به جوش میاد؟ 100 درجه سلسیوس. تو چه دمایی یخ میزنه؟ اگه فشار رو زیاد کنید، پی بخواد بره بالا، این محدوده باز میشه. یعنی از این طرف تا اینجاها میاد، از این طرف هم تا اینجاها میاد. محدوده مایع بودن آب چی میشه؟ افزایش پیدا میکنه با افزایش فشار. یعنی به جای اینکه تو 100 درجه به جوش بیاد، مثلا تو 105 درجه به جوش میاد. به جای اینکه تو 0 درجه جوش بزنه، تو 0 درجه یخ بزنه، تو منفی 3 درجه یخ میزنه. پس پایین‌تر از 0 میشه جوابش. اوکی. سوال مفت دیگه‌ای که بخوایم اینم دوباره همون 35 رو هم حلش میکنم. بعدش خسته نباشید. فقط بعدش بمونید تکلیفاتون رو بهتون بگم. فقط در آخر یادتون نره که کانال رو حتما زنگوله این کنارم بزنید که حتما اگه ویدیوی جدیدی گذاشتیم بهتون اطلاع بدید. خب بچه چی گفته سوال؟ به 2 تا جسم چی؟ هم حجم آ و ب. گرمامون هم که مساویه.
گرمای ویژه آ 2 برابر گرمای ویژه بیه، چگالی آ هم 2 برابر چگالی بیه. تغییر دمای آ رو میخواد تقسیم بر تغییر دمای بی. فرمول دلتا تتا چی بود؟ کیو تقسیم بر ام سی. کیو ها با هم برابره، ام خودش میشه رو ضرب در وی، وی ها با هم برابره به دو جسم همحجم. پس دلتا تتای بی میشه چی؟ روی بی سی بی تقسیم بر روی آ سی آ. من اینو یکم کنارتر بنویسم. نه همین الان تمام میشه. الان همین الان تمام. آخرین مثال یه دقیقه دیگه باشه. چشم. خب این فرمولش. خب بچه‌ها به جای روی آ چی بنویسم؟ گل های من نگاه کنید. روی آ 2 برابر چگالی بیه، سی آ هم چنده؟ گرمای ویژه‌ش هم 2 برابر اینه. 1/2 با 1/2 جواب میشه چند؟ 1/4. جوابش میشه گزینه 1.